خب آماده سوال‌های همه هستیم. اگر که بشه خواهش کنم لطفاً، همینطور که دیدین در جلسه های قبلی یک کمی سوالات طولانی میشه، به فرصت به همه نمیرسه و همینطور جواب‌ها. خواهش کنم اولاً توضیح بدین که سوال دارین یا میخواین توضیح بدین یا کامنتی بدین، و بعد بگین که سوالتون خطاب به کس خاصی هست یا برای همه پنلیست هاست. بفرمایید. خب شکر از همه که وقت گذاشتن و چه یکم سعی کنیم بلندتر صحبت کنیم. من سوالم در واقع در بخش بعدی که آقای بیردی و آقای برزین اشاره داشتن و همه این پنلیست میتونن جواب بدن به این در مورد فعالیت زنان در این دفعه در این مرحله بود و پیشبینی آقای بوجردی که گفتن که 3 تا 5 در من سوالم در واقع اینه، ریشه های این موضوع به کجا برمیگرده و چرا، و اینکه آیا فعالیت زنان در این مرحله مثلا با حد اول نه تریبونی دارن نه با اون یک فیسبوک و یا امکانات حد اولی که دارن تونستن به اعترافی تشکیل بدن و با هم کار بکنن، آیا اصلا تأثیری داشته یا میتونه تأثیر داشته باشه؟ و آقای برزی گفتن که اصلا چشمگیر نبود. چجوری باید چشمگیر باشه؟ در شرایطی که هیچ امکاناتی ندارن اینها و حداقل امکانات براشون هست و اون برابری لازم هم براشون توی نه تو قوانین نه تو عملا براشون هم ممنونم از پنلیستان. دوباره خواهش می‌کنم اگر خودتون خواستین بین هم دیگه هم صحبت بکنین یا نوبتی صحبت کنینم، it's welcome. بفرمین آقای بروجلی. عرض کنم که ببینید، من اگه یادتون باشه گفتم که زنان یه چیزی حدود 5% کاندیداها رو تشکیل میدن، 3% نمایندگان رو تشکیل میدن. حرف شما درسته، به خاطر پایین بودن این رقم، چون برای 50% جمعیت یک کشور از 3% نمایندگی داشتن هیچ چیز رقم قابل توجهی نیست. عرض کنم که بسیاری از این فعالین سیاسی دارن تلاش کردن، به خصوص در این دوره، که احزاب سیاسی رو قانع بکنن، منظورم بیشتر احزاب اصلاح طلب هست، که اینها سهمیه زنان بذارن در لیستاشون. مثلا در خیلی از خواستن که 30% لیست انتخاباتی این گروه ها زنان باشه. حالا باید دید واقعا این مسئله تحقق پیدا خواهد کرد. من خیلی خوشبین نیستم. ببینین، اگر به عنوان فقط یه نفر که محقق داره اینها رو انالایز میکنه بخوام مطرح کنم، به این دلیله من اگر میخواستم به احزاب اصلاح طلب مشورت بدم، باید بهشون یادآوری میکردم که خیلی خوب، بسیار خوب، این خواسته درستی هم هست، پایشم برین و فلان، ولی حساب هزینهش رو هم بکنین. همونجور که دیدین 14 استان ایران تا به حال یک دونه نماینده زن رو انتخاب نکردن، به غیر از تهران. تهران اولین جایی که خارج از تهران یک نماینده زن انتخاب کرده سال 1371 بود. یعنی ببینید پدیده هنوز نوعی هست که چیز بده. همونجور هم که گفتم در نظام انتخاباتی به خاطر اون حوزه های تک عضوی که وجود داره متاسفانه خانم ها در اونجا رأی نمیارن. و البته اگر این گفته شاید کانتروورسیال رو هم بر من ببخشین، متاسفانه من باید بگم برخلاف بعضی از دوستان که معتقد هستن ما در ایران با چیزی به عنوان جنبش زنان روبرو هستیم، من به عنوان یه نفر که با جامعه شناسی سیاسی کار میکنه به هیچ وجه از این لفظ استفاده نمیکنم. من جنبش زنانی نمیگم. بله زنان خواسته هایی دارن، تلاش های فردی بسیار زیادی هست، افراد بسیار به اصطلاح با جرأتی هستن، از نسلین ستوده و غیره نام ببریم بیاین جلو، که در جامعه ما وجود داره. ولی ما به عنوان جامعه شناسی سیاسی وقتی صحبت میکنیم از جنبش اجتماعی میگیم، جنبش یعنی معرفه ها داره، برگ خزان نمیتونه باشه که این شکلی شما شاهد حرکتش باشین یا سکوت مادام داشته باشین. بنابراین من فکر میکنم شاید مجموعه از این عوامل، عدم وجود یک جنبش زنان جدی، عدم پایبندی احزاب سیاسی به اینکه واقعا به خانم ها اون حق و به اصطلاح کوتا و هرچی که میخوان که شایسته اون مسئله هستن رو بدن، و همچنین ساختار
انتخاباتی ایران، اون اوضاعی تک عضوی که گفتم، فکر میکنم متاسفانه اینها دست به دست هم داده که ما این بار هم شاهد 3% و 5% خواهیم. آقای برزین، به شما هم اشاره شد، صحبتی دارین؟ من خیلی سریع جواب بدم. جواب خوبی دادن جناب بروژن. ببینید، من فکر میکنم که معیاری که ما باید همیشه مد نظر قرار بدیم تا به تحمل کلیت نظام و جامعه است. اون تا به تحمل شما همیشه باید مد نظر داشته باشید. چقدر میتونید فشار ایجاد بکنید؟ چقدر میشه حرکت کرد که دستاورد داشته باشید؟ و اگر نه، خب بله، میشه رفت از بالای ساختمون پرید پایین یا بمب بس به خودت بری وسط بازار خودتو منفجر کنی. تاب تحمل نظام در شرایط فعلی جنبش سندیکایی، جنبش سنفی، جنبش قومی، جنبش زبانی، جنبش زنان رو مد نظر نداره، نمیتونه باش کنار بیاد. درسته؟ این تاب تحملش در شرایط فعلی. حالا جنبش زنان، من فکر میکنم سابقه خیلی محترمانه و عاقلانه‌ای داشت در زمان خاتمی. تنها جنبشی بود که تونست بین حکومت و نیروهای خارج، بین مذهبی و سکولار، بین طبقات مختلف یه نوع دیالوگ برقرار بکنه. جنبش سندیکایی نتونست چنین کاری بکنه. حتی نیروهای احزاب سیاسی هم نتونستن این نوع به ظرافت و دقت حرکت بکنه. ولی من فکر میکنم که در شرایط موجود انتظار داشتن از یک حرکت، تایید میکنم صحبت جناب بروجردی رو، که انتظار داشتن که این حرکت به یک دستاورد بزرگی در این انتخابات دست پیدا بکنه، غیر واقع بینانه. خانم محمدی، شما هم میخواستین چیزی اضافه کنید؟ بفرمایید. من یه نکته کوچیک در مورد مشارکت زنان داشتم، بعدش هم یه سوالی از آقای برزین داشتم که یکم بس میشه به این بحثا. در مورد زنان مربوط به مجلس اول، تقریبا تمام تشکل‌ها کاندید زن داشتن اون موقع. مثلا سازمان مجاهدین خلق داشت، بعد نیروهای مذهبی بگیم، حزب جمهوری اسلامی داشت. نیروهای رادیکال بیشتر به دلیل خانوادگی اینا رو انتخاب میکنند، یعنی زنانی بودن از خانواده شهدای قبل از انقلاب، چون اون موقع در سال 58-59 شهید که میگفتن مالی نیروهای رادیکال بوده. شهیدای مذهبی با جنگ و ماجراهای مثل هفته تیر و اینا واقعا معروف و زیاد شدن. بنابراین در این رزروار خانواده شهدا زنم بود و گاهی اوقات تنها اعضای خانواده شهدا هم که کانتین میشدن زن بودن، به دلیلی مرد نبود بین اینا. پس تو این نیروهای رادیکال شما زن زیاد میبینید، ولی به نظر من یه استفاده ابزاری از زنان بوده. یعنی این به این معنا نبود که اینا میخواستن زن کاندید کنن، بر حسب تصادف بیشتر اینا زن بودن و رفتن تو لیست و کاندید شدن. و همون موقع هم، یعنی در زمانی که چند صدایی بیشتری بود در ایران، به نظر من پدیده کاندید زن رشدی نداشت واقعا و واقعا بهش توجه خیلی زیاد نشد. یه سوالی من با آقای برزین داشتم که اگر اجازه بدید یکم وصل میشه به بحثایی که شده. شما فکر کنم حدود 17-18 سال پیش کتاب خیلی خوبی در مورد طیف بندی های سیاسی در ایران نوشتین، آقای کاتوزیان هم مقدمه شو نوشت و اینا، و اونجا طبعا همزمان با اونم کتاب آقای مسلم در اومد به زبان انگلیسی در مورد فکشنال پولیتیکس. من سوالم اینه که این طیف هایی که شما الان معرفی میکنید چه ربطی با بینش نظری اون موقع داره؟ برای که نظر من اینه که طیف های سیاسی که ما الان در ایران داریم یه فرقای دارن با اون زمان. اولا به نظر من دورتر از ساختار یه احزاب سیاسی شما نسبت به اون موقع. اون موقع یه گرایش به تدریج به سمت شباهت بیشتری میان این طیف ها و احزاب سیاسی بود، با اینکه به احزاب سیاسی نرسید. الان به نظر من یکم شلتره این قضیه طیفا. طیفا بیشتر حلقه های شخصی هستن، گاهی اوقات هم ماهیت دوره‌ای دارن، یعنی افراد مختلف هست که یه سابقه سیاسی دارن در جمهوری اسلامی و دور هم جمع میشن.
و از یه طرف. از طرف دیگه هم من فکر می‌کنم یه ویژگی انتخابات مجلس پیشرو این است که مثل انتخابات مجلس دیگه که درش که بلافاصله یا دو سال بگیم بعد از یه انتخابات ریاست جمهوری سرنوشت‌ساز، خب این انتخابات دو سال پیش الان معلومه خیلی سرنوشت‌ساز بود، جریان هسته‌ای داره امروز حل و فصل میشه، اون مشارکت مردم به خاطر این بیشتر خواهد بود. ولی این به این معنا نیست که مردم این سیستم طیفی رو درک کنن یا بخوان یه انتخابی ازش بکنن. به خاطر ریاست جمهوری و به خاطر عملکرد ریاست جمهوری میان به طیفی رای میدن که نزدیکتر مثلا ریاست جمهوری باشه، رئیس مثبت من تموم کنم. فرقی که ولی که من میبینم در انتخاب ریاست جمهوری اینه که یه طیف خاصی وجود نخواهد داشت که در یه طور مستقیم از رئیس جمهور حمایت کنه، مثل جبهه مشارکت در انتخابات مجلس ششم یا کارگزاران سازندگی. یه فاصله خواهد بود. بنابراین این طیف بندی چه نوع طیف بندی؟ آیا باید بریم دنبال یه مدل نظری جدید یا میتونیم مدل های قبلی استفاده کنیم؟ آقای برزن، پاسخ ایشونو بدین یا بعد خانم پاسخ ایشونو بدین بعد از خانم محمدی سوال. عرض به حضور شما، من فکر نمی کنم که در کلیات جناح بندی در ایران طی 15-20 سال گذشته تغییر عمده ای رخ داده باشه. نمیگم تغییر رخ نداده، تحول رخ داده، پیشرفت حاصل شده، توسعه سیاسی به دست اومده. نیروهای سیاسی ما امروز به لحاظ کیفی و شعور سیاسی و سازماندهی سیاسی قابل مقایسه با 20 سال پیش نیستند. ولی فکر میکنم که اون طیف بندی که وجود یک نیروی میانه رو بود، امروز ما اینا رو به اسم اعتدالیون، رفسنجانی، روحانی میشناسیم، تیپ بوروکراتی که در دوران هاشمی رفسنجانی رشد کردن و قدرت رو به دست گرفتن، و در عین حال تیپ اصلاح طلب که در دوران آقای خاتمی رشد کردن و هنوز هم در صحنه هستن، و این طرف ما همون دوباره رادیکال های حزب اللهی رو داریم که معتقد به تفکر انقلابی و برخورد خشونت آمیز و عدم اعتقاد به تفکر لیبرالی و عدم اعتقاد به تفکر مسالمت آمیز و گام به گامی بودند تا به حال. حالا یه خوده مثل این که دارن میلرزن اونا. و یک قشر سنتی، تنها تحول بزرگی که من قائل میشم رشد نیروی معتدل اصولگراست، یعنی تفکر علی لاریجانی، قالیباف و رضایی، اینها یک چالش بسیار بزرگی برای گروه اصولگرا خواهد بود و به نظر من اینها در طی چند سال آینده تحول عمیقی رو در اون طیف ایجاد خواهند کرد. ممنون. خانم محمدی؟ من به صحبت خانم ماهباز میخواستم یه اشاره بکنم، البته باز به صحبت آقای برزین اشاره میشه. در پاسخ خانم ماهباز گفتن که حد تحمل نظام و حد تحمل جامعه رو باید در نظر گرفت در رابطه با وضعیت فعلی زنان در سیاست در ایران. من فکر میکنم حد تحمل نظام درسته که پایینه، ولی حد تحمل جامعه در مقابل حضور زنان به هیچ وجه پایین نیست. اون حضوری که میزان مشارکتی، حضوری که زنهای ایرانی در امور علمی، فرهنگی و وضعیت دانشگاه‌ها دارن، نشان دهنده یه رویکرد غیر سیاسی زنان ایران به فعالیت. یعنی زنای ایرانی اومدن در عرصه‌های علمی، فرهنگی، از همه زمینه‌ها، روزنامه نگاری، اصلا درصد بالای حضور زنها اونجا، ورزش در منطقه اگه بخوام بگیم زنها حضور دارن. باید پیدا کرد علت این عدم رویکرد به سیاست رو. در گذشته هم این رویکرد سیاسی زن ایرانی در مبارزات قبل از انقلاب که مبارزات به اصطلاح رادیکال بود، حالا چه نزد چریکای چپ چه مسلمان، حضور زنها چشمگیر بود. در خانه های تیمی همه جا زنها بودن. ولی الان حتی در خارج کشور شما وقتی به سازمان های سیاسی مراجعه می کنید، زنان در اقلیت بسیار آزاردهنده تر از مجلس شورای اسلامی حضور دارن. این یه رویکرد زنانه جامعه ایرانه که باید دلایل جامعه شناسان و روانشناسانش پیدا بشه. من خودم وقتی نگاه میکنم به عنوان یه زنی که توی عرصه سیاسی فعال هستم و همه جا یا یک نفرم یا خیلی
در اقلیت قرار دارم، دائما این مقایسه رو، این تفاوت رو میبینم. زمانی که مبارزه نیاز به جانبازی و از خودگذشتگی داشت، زنها بودن همه جا به چشم چشمگیر، ولی امروز نیستن. این زنها عمدتا به نیروهای پیشرو، به یه معنای پیشرو دارم میگم سکولار، حالا چریکای مسلمون هم به یه معنای سکولار بودن نسبت به این سیستمی که الان هست. این زنها سازمانهاشون، نهادهایی که میتونستن باش کار کنن در داخل سرکوب شده، شکست خورده. زنان مسلمان حالا نواندیشان دینی هم دارن تازه به این عرصه وارد میشن. اگه به افغانستان نگاه کنیم، اونجا تضاد سیاسیه که داره حکم میکنه، حادثه میآفرینه و زندگی روزانه رو تحت تاثیر قرار داده. زنای افغانی میبینیم خیلی بیشتر از زنای ایرانی اونجا تو این فعالیت ها حضور دارن. در مجموع یه شمایی رو که وجود داره من خواستم بگم. و یه نکته هم در پایان بگم که حضور زنا رو، ما زنهای سکولار، حضور کلن زنانه رو، حتی زنهای مسلمون رو، مسلمون به اصطلاح تون رو دارم میگم، در مجلس باید ترجیح بدیم به حضور مردانه. یک سری قوانین اسلامی که در دوره گذشته هم به خوبی اعمال میشدن، از حق حضانت فرزند، وضعیت ارث نمیدونم دیه، تمام اینها در این دوره تغییر کرده. در مجلس هفتم، بدترین مجلس به لحاظ حضور زنانه، مسئله ارث در مورد زنهای مسلمان تغییر کیفی کرد. من فکر نمی کنم آقایون روحانیون مسلمانان، حتی مردای حالا معتدل اسلامی هم بدون حضور زنها میتونستن این تغییرات رو یا میخواستن که ایجاد بکنن یا مسئله شون بود. ممنونم. آقای برزگر. اگه اجازه بدید من هم به نکته، چون نکته مهمی است، به این صحبت در واقع سوال شما جوابی بدم. دو تا نکته وجود داره. اول اینکه فراموش نکنیم ما در مورد حکومتی صحبت میکنیم که بنیانگذارش در اواخر دهه 30 در اعتراض به لایحه انجمنهای ایالتی و ولایتی در تلگرامی که به علم زد، به مهمترین مسئله‌ای که در اون تلگرام اعتراض کرده بود حق رأی زنان بود و اون رو در واقع مساوی با فحشا دونسته بود. البته بعد از انقلاب و جمهوری اسلامی این نگاه رو دیگه ایشون پی نگرفتن و از قضا در واقع تشویق کردن که زنان هم در عرصه شرکت بکنن، به دلیل اینکه در تظاهرات هم اینا اومده بودن توی خیابونا خانم‌ها. اونجا اتفاقی که در دهه اول جمهوری اسلامی افتاد این بود که یک سری از شکاف‌ها پر شدن به صورت مصنوعی، یعنی در واقع اینها شکاف‌های غیر فعالی شدن. شکاف جنسیتی قبل از انقلاب به وجود اومده بود، سازمان‌های زنان شکل گرفته بودن، تشکل‌های زنان بودن. حالا در مورد مثلا گروه‌های سیاسی متفاوته، چون زنان به عنوان زن بودنشون نبود که اونجا در واقع حضور داشتن. در یک خونه تیمی زن هم مثل مرد بود. تنها استثنایی که میشه قائل شد سازمان زنان حزب توده است که در واقع سازماندهی مجزا و جداگانه‌ای برای زنان در واقع تدارک دیده بود. در از اوایل دهه 70 هست که شکاف جنسیتی مجددا فعال میشه و مطالبات مطرح میشه. نکته خیلی جالبی که آقای دکتر بروجردی اشاره کردن در مورد اون 14 استان، من فکر میکنم که الان از قضا تاب تحمل نظام برای پذیرش نمایندگان زن خیلی بیشتر از اون چیزی که ما تصور میکنیم، به شرط اینکه اونها هم مثل مردان در واقع وفاداری خودشون رو ثابت کرده باشن و مطالباتی که پیگیری میکنن مطالبات عمومی باشه که زن و مرد نمیشناسه. از این جهت اگر باشه بنابراین فرق نمیکنه. ما میبینیم تشکل های اصولگرا هم نماینده زن معرفی میکنن، حتی در این دوره برای انتخابات مجلس خبرگان که بحث اجتهاد مطرحه، یک بحث فقهیه، نامزدهای زن صلاحیتشون به راحتی مورد پذیرش یعنی بررسی قرار میگیره، حالا چند تاشون هم ممکنه تایید بشن. بنابراین در اونجا وجود داره. مسئله این است که در این غیر فعال شدن این شکاف جنسیتی زنان صدای خودشون رو از دست دادن. در این استانهایی که آقای دکتر اشاره کردن عملا امکان بیان اینها و افزایش آگاهی وجود نداشته که اگر زنی هم، یعنی اولا یک زن در خودش این آمادگی رو پیدا بکنه که بیاد نامزد بشه و جامعه هم بپذیره که اون میتونه کاندیدا بشه. در بسیاری از همین شهرهای کوچک مثلا در انتخابات شوراها ما دیدیم که زنان
شرکت کردن و حتی رأی اول رو به دست آوردن در شهرستان‌های کوچک، یعنی محدود به فقط شهرهای بزرگ نیست. در اون مناطق من فکر می‌کنم که بیشتر در واقع عدم آگاهی است که اون در واقع هنوز اون شکاف فعال نشده. در اونجا ممنونم. این جلو شما بفرمایید. با تشکر از تمام دوستان عزیزی که صحبت‌ها خیلی خوب کردن، من جهت سوالم توسط به سوی جمشید عزیز و آقای سلامتیانه. ولی ابتداعاً این رو بگم که خواهش میکنم این سوالتون رو بلندتر بفرمایید که من بشنوم. نشنیدم متاسفانه دقیقاً. شما خیلی خوب فرمودید که آنچه که خیلی مهمه بدنه انتخاباتی هستش. قسمت های خیلی جالب صحبت برای من این قسمت بود، یکی دموکراسی بدون دموکرات هایی که مثال آوردی. این رو میخوام رفتش بدم به چیزی که جمشید گفتش که این تلاهم ایجاد نمیشه، یعنی قبل از انتخابات یک شوری ایجاد میشه و بعد از بین میره. ما چجوری میتونیم چه کارکردهایی میشه ایجاد کرد به وجود آورد که یک مقداری این تلاهم ایجاد بشه، یک مقداری نهادهای دموکراتیک یک مقداری چیزتر بشه، نهادینه تر بشه تو جامعه، نه شعارهای خیلی بزرگ، نه شعارهای انتظاری که منی هم به درستی گفتش که این عرصه از خیلی چیزهای خیلی عملی هسته، شعارهای غیر عملی یا خواب تحمل رو بس مثلا باید. در این چارچوبه چه کارهایی میشه کرد؟ شما یک مثال رو زدید من خیلی خوشم اومد. کارت الکترال چیز خیلی کوچیکی پیش پا افتاده شاد به نظر میاد، در حالی که اصلا چیز پیش پا افتاده این نیست. این میتونه انتخابات رو نهادینه بکنه اگر بشه عملیش کرد. از این دست پیشنهادات جناب جمشید برزگر و آقای سلامتیان عزیز اگر دارید محبت. آقای سلامتیان، ببینید یکی از مشکلات عمده سیاسی ایران به طور کلی عبارت از اینه که به علت چندین دهه اختناق احزاب سیاسی و گرد هم آیه های سیاسی جنبه حضور در پهنه اجتماعی پشتیبان خودشون رو پیدا نکردن. بنابراین مقدار بسیار زیادی در فضاهای، نمیخوام بد بگم، روشن فکرانه در فضاهای انتزاعی، در فضاهای فکری یا به اعتبار دیگه در فضاهای میلیتنت گسترش پیدا کردن، نه در فضای انتباق با طبقه اجتماعی اتکای خودشون. این هدف عمده نظام استبدادی در گذشته و در الان بوده که این کار رو بکنه. الان تو صحبت ها مثال خانه تیمی زده شد، مثال زنان، نمایندگی زنان در فضای سیاسی الان در ایران من با آقای بروجردی موافقم که کمه، اما متناسب با حضوری که زنان الان در فضای اجتماعی، فرهنگی، هنری، دانشگاهی ایران دارند بسیار بسیار حضور سیاسی ضعیف‌تر و نحیف‌تر. این یک علتش مربوط به نحوه شکل گرفتن اراده سیاسی در بین نخبگان ایرانی در چندین دهه گذشته بوده. اگر ما در شرایطی قرار بگیریم که در انتخابات هم مسئله نمایندگی که نماینده گفتم با نماینده کننده، وکیل و موکل باید با همدیگه شباهت بیشتری پیدا بکنن عمل بکنیم، که شرط این مشارکت روزمره در مسائل، مثلا در مسائل زنان، اگر در کلیه مبارزاتی که زنان میکنن بخش‌های مختلف زنان جامعه شرکت داشته باشن. یه نمونه‌شو دارم، کارزار 1,000,000 امضا کارزاری بود که تعداد بسیار زیادی فعال زن که به علت فعالیت در مسائل و مطالبات زن فعال شده بودن رو در ایران تربیت کرد. این فرق میکنه با اون خانمی که در خانه تیمی گروه ایدئولوژیک شکل گرفته. مسئله عمده در اینه که دغدغه شماره یک گروه های سیاسی باید این باشه که بتوانن هر کدام خودشون رو به نوعی نسبت با بدنه اجتماعیشون تا
تطبیق بدن و با این بدنه اجتماعی پیوندهای قوی تری داشته باشن. صحبت شده در انتخابات مجلس خبرگان اول، یعنی مجلس بررسی نهایی قانون اساسی. در مورد اون مجلس حداقل من در تهران توانستم آمار کلیه صندوق‌های رأی رو بگیرم و یه مطالعه جدی کردم که قسمتش هم در روزنامه انقلاب اسلامی اون زمان منتشر شد. ببینید در اون انتخابات در شهر تهران چپ‌ترین گروه‌ها از نظر پروژه اجتماعیشون بیش از 1.8% رأی نیاورده بودن و بالاترین رأی که آورده بودن در محلاتی از تهران بود که متوسط درآمدش به حساب اون زمان بین 15000 تومان تا 75000 تومان بود، نه کمتر از 5000 تومان تا 500 تومان. یعنی این که بدنه اجتماعی نیروهایی که دارای پروژه چپ بودن نتوانسته بودن به نوعی رابطه مستقیم با نخبگانشون پیدا بکنن. این در مورد زنان هم هست، در مورد مسائل دیگه هم هست و من اصرارم در مورد مسئله بدن انتخاباتی عبارت از اینه که ما در دنیا همه بزرگترین احزاب در دنیا وجود دارن احزاب میلیتانت نیستن، احزاب انتخاباتی هستند. در کشوری که شما الان در زندگی میکنید چه حزب محافظه‌کار و چه حزب کارگر احزاب انتخاباتی هستند. در کشور فرانسه که من زندگی میکنم احزاب ایدئولوژیک و احزاب میلیتنت روز به روز توان خودشون رو به ضرر احزاب انتخاباتی که ناشی از ائتلاف‌های انتخاباتی هستن از دست میدن. حالا این در زمین انتخابات در همه زمینه‌ها حضور در جامعه مدنی برای احزابی که گروه‌هایی که از نقطه نظر میلیتنت و فکری و سیاسی ساخته شدن عبارت یک مقدار بسیار زیادی کوشش کردن برای همرنگ جماعت شدن هست. این یکی از عمده‌ترین وظایف میلیتنت باید باشه که متأسفانه در جامعه ما نه تجربه داره نه استعداد امکانش رو فراهم کرده. ممنون آقای برزگر. ارشاد، اون چیزی که من صحبتش رو می‌کردم در واقع تداوم شور نبود، چون خب طبیعی است که ناممکنه تداوم پیگیری مطالباته. یعنی مثلا فرض کنید که اگر در آستانه انتخابات مثلا بر آزادی میرحسین موسوی و مهدی کروبی به عنوان یک عامل به مطالبه تاکید میشه و دو روز بعد از اعلام نتایج انتخاباتی هم وقتی جشن میشه توی خیابون‌ها این شعار رو داده میشه، این فراموش نباید بشه دیگه، مثلا یک ماه بعدش دیگه کلا اساسا از بین بره. یا مثلا فرض کنید به بحثایی که در مورد زنان مطرح بود، مطالباتی که وعده‌ای که آقای روحانی مثلا میداد یا حالا هر کسی دیگه در هر زمانی، این شاید یک راهش این باشه که در واقع یک بار هم تجربه شد و به هر حال به خاطر حوادث سال 88 اون تجربه ناکام بود، ولی شاید یک راهش تأکید بر مطالبات باشه. یعنی گروه های اجتماعی مختلف بتونن بر اساس مطالباتی که در همون فرصت انتخاباتی، فرصت محدود، این امکان بیان اینها به وجود میاد، از اون فرصت استفاده بکنن، مطالبات خودشون رو مطرح بکنن. این کار دو حسن داره. اول اینکه این گروهایی که ما داریم ازشون صحبت میکنیم، اینها اصولا گروهای بی صدا هستن در جامعه، یعنی فاقد رسانه هستن، امکان تبادل ایده و گفتگو ندارن با دیگر اقشار جامعه. اگر بتونن با نامزدها به توافق برسن، حالا اگر قراردادی که آقای دکتر برسین میگن مثلا به این شکل بشه این قرارداد رو تعبیر کرد که بیان گروه های حامی با در واقع لیست مطالبات خودشون سراغ نامزدها برن و حمایت خودشون رو مشروط بکنن به تا زمانی که اونها از این مطالبات حمایت میکنن، مثل کاری که در واقع انتخابات 88 ادوار دانشجویان در واقع ادوار تحکیم همین کارو کردن، لیستی از مطالبات فراهم کردن و به هر دو نامزد آقای موسوی و آقای کروبی ارائه کردن. آقای موسوی نپذیرفت، آقای کروبی پذیرفت و در نتیجه حمایت اونها رو به دست آورد و خیلی در واقع این معادله خیلی روشن بود که این گروه تا زمانی که آقای کروبی از این مطالبات حمایت میکرد و برای تحقق اونها فعالیت میکرد، اینها هم ازش حمایت میکردن. این در واقع قرارداد، این معامله امکان جو و جای پیگیری باقی میگذاره. ولی وقتی شما به صورت چک سفید میدید، مثلا فقط میاد از اصلاح طلبان یا از اعتدالیون یا از هر گروه دیگری
بدون در واقع مطالبات مشخصی، بدون اینکه موضوع معامله شما، شما یک رأی میدید مثل پولی که میدید یک کالا میخرید، اون بعدی است که به شما میده و انتظار دارید که اون رو دلیور کنه به شما برسونه در یک فاصله زمانی. شاید حرکت مجدد به سمت مطالبه محوری پایه‌های این کار رو تقویت کنه. ممنونم.